یکی از چیزایی که توی سفر سیستان برام واجب بود که حتما ببینمش گاو سیستان بود. حالا چرا گاو سیستان چه اهمیتی داشت؟ اصلا میشه رفت دیدش؟ جواب همه این سوالا منو راهی سرزمینی کرد که خیلی مشتاق بودم برم ببینم. وقتی راجع به زابل و سیستان داشتم سرچ میکردم به یه مستند برخورد کردم. مستندی به اسم در جستجوی تک تک نشین ها به کارگردانی آقای محسن شیرزایی. این مستند سالهای قبل فیلم برداری شده ولی مستندش بی‌نظیر بود. تک تک نشین ها کیان؟ تک تک چیه؟ بعداً فهمیدم تک تک نشین ها همون هامون نشینان. خانوارهایی بودن که در کنار تالاب هامون زندگی میکردن. این خانوارها عموما زندگیشون با دامپروری، کشاورزی، ساخت صنایع دستی و ماهیگیری میگذشت. تک تک به همون خونه هایی میگن که از کاهگل و همون مساله اطراف همونجا ساخته شده و اون خونه‌وارها اونجا زندگی میکنن که بیشترشون الان از اونجا رفتن و صرفاً برای پرورش و نگهداری گاو سیستان اونجا زندگی میکنن. روز سوم بود و من همش توی ذهنم بود که چطوری گاو سیستان رو ببینم. تقریبا دیگه ناامید شده بودم. با یکی از اهالی که توی خانه معلم صحبت میکردم متوجه شدم القصه فیلمبردار همون مستند آشنای اون آقاست. حالا دیگه دل تو دلم نبود. فیلمبردار اون مستند آقای مسعود شیخ ویسی بودن. صبح روز چهارم آقای شیخ ویسی به همراه خانواده‌شون با یه ماشین خیلی باحال دوست داشتنی اومدن دنبال من. قرار بود بریم وسط هامون، اما این بار هامون دیگه آب نداشت. کف دریاچه هامون خشک و تشنه و ترک خورده بود. یکم که رفتیم جلوتر اینقدر مسیر سخت و صعب العبور و دشوار بود که ماشین گیر کرد. اینجا کلش دریاچه هامونه. ماشینمون گیر کرد. با کلی زحمت بالاخره ماشین رو از اون شرایط سخت در آوردن و واقعا با شرایط خیلی سختی خودمون رو رسوندیم به تختکا. کنار تختکا پر از نی بود. نیزارایی که توی هامون وقتی آب بود نیزار بود. همین که ما رسیدیم دیدیم گاوا رو دارن میفرستن برن برای چرا. همه روز میبریم. صبح خودشون میاد. صبح خودشون میان. صبح خودشون. هر گاو دیوار بند خود میاد. اینا کی بچه دار میشن؟ اینا دیگه از این بعد بچه دار میشه دیگه خدمت شیعه کبادی خدا بدیه. برد 10 و 12 دیگه. شما اینجا آب نیست سختتون نیست؟ مجبوره دیگه خریداری میکنه. چیکار میکنید آب نیست؟ آب از کجا میاد؟ از زابل میاره تانکر. او 1.500. تانکری 1.500. باره خاور 1.500. هر روز یه تانکر؟ نه هر خاور سر شده 4 روز یک دفعه. 4 روز یک دفعه. برای گاوا چی؟ برای گاوا میاره. برای گاوا میاره. برای خودتون چی؟ برای خود ما که از ماشین میاره 2 گارون 1 گارون میاره. ببین این کشک محلیه و تازه است. اینقدر خوشمزه. قشنگ. کشک گاوه. کشک گاو سیستانه. به به چه بویی داره. تازه نرم خوشمزه. عالی. با این تانکرها آب میارن برای بکشیم. با اهالی صحبت کردیم. سلام. باش. دامن داشته باشی بیتی سرانی. سلام. دامه تو بیوم جانه. پنجاه کنه بخیش میگی. چی بود؟ چی اون بالا؟ اون بالا آویزون کردین اون بالا. نه یه چیزی باش میبافین.
چلک نخ میبافین؟ جلک او چیه؟ جلک چی؟ جلک؟ آره. یعنی برای نخ ریسیه؟ کدومه؟ آها این گوشه ها بازه که بارون میاد از اونجا آب میاد پایین. گوشت سرخ کردن دوری دیگم کرد. دست شما درد نکنید، میایم پیشتون ایشالله. خیلی ممنون. چند سالی که اینجا زندگی میکنید؟ 12 سال. آب باشه کلانم سیستان سیر. تو میدونی که بچه های سیستان همه عباره. آره. همه سر کار تهران مازندرانم کشاورزی همه. از مازندران چرا اومدین اینجا؟ مازندران اونجا کاریگری نتونسته کار کنه. دامداری خوبه که آب باشه. حالا که آب نیه مشکل. اگه بارون دگی باشه خواب باز من. اگه بارون خدا بارون. اینقدر کمکم میکنی. دستیار فیلم بردار قربونت برم. آرسام خان. یه پا کویر نورده ها. خفن. دستاشون هسته که آره ببین اینجوری چیدن. اون شب یه غروب فوق‌العاده رو اونجا دیدیم، اما خب اونجا چیزی که خیلی منو غمگین میکرد تماشای اون قایقایی بود که تقریباً به جنازه قایق تبدیل شده بودن. دم غروب جاتون خالی، آتیشی برپا کردیم، کبابی و چای آتیشی و بین تختک‌ها کلی چرخیدیم، اطراف رو رفتیم کلی قدم زدیم و یه شب فوق‌العاده رو گذروندیم به امید طلوع فردا توی تختک‌ها. حالا ماجرای گاو سیستان چیه؟ گاو سیستان یه گاوی از نژاد اصیل، اهلی و گوشتی که تو منطقه سیستان زیست میکنه. حالا من گفتم اهلی، ولی تو بیشتر منابع نوشته بودن این گاو نیمه وحشیه. اما بیاین تا بهتون بگم چرا بهش میگن نیمه وحشی. وقتی حرف از یه حیوان نیمه وحشی زده میشه مثل گاو یا اسبای مغولستان، منظورمون از نیمه وحشی اینه که انسان نمیتونه کنترل اون حیوان رو به صورت کامل به دست بگیره، در حالی که در مورد گاوهای سیستان قصه کلا تفاوت داره. هزاران ساله کنترلش کاملا به دست انسانه. بنابراین این گاو کاملا اهلیه، اما یه فرقی داره، یه تفاوتی داره با بقیه گاوهای اهلی که تو ایران زیست میکنن. میدونید چیه؟ این گاو ویژگی‌های رفتاری و ظاهری داره که اون رو متفاوت کرده و باعث شده لقب نیمه وحشی به خودش بگیره. یکی از مهمترین این ویژگی‌ها اینه که این گاو زیادی مستقله و زیادی آزادی خواهه. اجازه نمیده بجز صاحبش و بعضی وقتا بجز بچه‌ها کسی بهش دست بزنه. حتی اجازه نمیده کسی مهارش کنه. غریبه‌ها اجازه ندارن بهش نزدیک بشن. برای همینم اصلا نمیشه توی استبل نگهش داشت. یا مثلا برو تو سالن‌های شیردوشی. توی سالن‌های شیردوشی بسیار بیقرار و ناآرومه. آزادی میخواد، آزادی. جالبه که حتی گوساله هاشون هم اجازه نمیدن به جز شیر مادر شیر دیگه‌ای بهشون داده بشه. حتی از بچگی اون حس آزادی و استقلال رو دارن. چابکتره، تحرک بیشتری داره، تو هیچ محدودیتی جا نمیشه، عادت پذیر، منعطف و سازگارن. تطبیق بالایی با شرایط دارن. اون زمانی که هامون آب داشت، اونا کنار تالاب زندگی میکردن، موقع گرما میرفتن توی آب شنا میکردن و الان که هامون آب نداره و بادهای 120 روزه سیستان تبدیل شده به گرد و خاک و شن، این گاوها خودشون رو با این شرایط وفق دادن و سازگارن. میگفتن تا یه حدودی احساس عاطفی و وابستگی به خود صاحبش پیدا میکنه. خیلی جاها اشاره کرده بودن که قدمت این گاو حدوداً 5000 ساله. اما راستش این عدد به نظرم خیلی موثق و درست نمیاد، چون دونستن این قصه نیازمند تحقیقات ژنتیکی و دی ان ای و باستانشناسی و تخصصی و یه سری تحقیقات جامع و کامله که در مورد گاو سیستان تا حالا انجام نشده. بنابراین 5000 سال عدد واقعی و درستی به نظر نمیرسه. اما تو تحقیقات باستانشناسی توی شهر سوخته و بعضی از محوطه‌های باستانی دیگه توی قسمت سیستان یه سری پیکره ها و اشیایی پیدا شدن که نماد این گاو بودن. توی اون پیکره ها گاوا تقریبا گوشتی بودن، شاخهای کوتاهی داشتن، کوهان داشتن و مشخصاتشون بسیار با مشخصات ظاهری گاو سیستان یکی بوده. اما چیزی که تقریبا میشه با اطمینان راجبش حرف زد اینه که گاو سیستان یک ذخیره ژنتیکی بسیار ارزشمند در ایران و جهانه
که باید حفاظت بشه، بسیار هم سفت و سخت حفاظت بشه و متاسفانه در معرض انقراضه. البته حفاظت‌های انجام گرفته و داره بیشتر بهش پرداخته میشه. یه قدیما که اینا شخم میزدن زمینه و گاوا هم بوده، بهش میگفتن کارگر. گفته میشه جمعیت این گاوها به شدت کم شده. جایی خوندم که نوشته بود اسکلت این گاو نیمه وحشی سیستان توی منطقه اسکاندیناوی کشف شده. اما اون اسکلت‌های گاو سیستان نیستن، چون یه سری تحقیقات ژنتیکی روی اونا انجام شده و نشون داده اون اسکلت‌هایی که توی حوزه اسکاندیناوی کشف شدن بقایای آوروکس یا آوروکس گاوهای وحشی اروپایی بودن و هیچ ربطی به گاو سیستان ما نداره. بنابراین بیاین همین یه بار رو هی نگیم ایران اوله، ایران بهتره، اون مال ماست، این اول مال ما بود، ما اول بودیم. خیلی ربطش ندیم، ربط زیادی هم نداره دیگه خداییش. طبق توصیف سازمان دامپروری، گاوهای سیستان از نظر ظاهری و از نظر رفتاری تفاوت‌هایی با بقیه گاوهای بومی دارن که اینجا مختصرا براتون توضیح میدم. اندازه و جسته گاوهای سیستان نسبت به گاوهای اروپایی کوچکتر و ریز جسته تره، اما نسبت به گاوهای بومی داخل ایران پروارتر و گوشتی تره. کوهان داره، شاخها نسبتاً کوتاه و متمایل به بیرونه، رنگ بدن خاکستری روشن تا سفید و قهوه‌ای. گاوهای نر نسبت به ماده درشتر و رنگشون هم تیره تره. بدن عضلانی و گوشتی، گردن نسبتاً باریک و بلند، قبقب بلند و چیندار، دم باریک و بلند، سم محکم و قوی، پوزه ها و چشم ها تیز و نافذ. طول بدن 1 تا 1.5 متر. این گاو آب دوسته. به خاطر تطابقی که در طی هزاران سال با محیط اطرافش داشته، در برابر بیماری‌های انگلی و دامی خیلی مقاومه. شیر چربی بالاتری داره. شاید یکی از دلایل بقای این گاو در طی این هزاران سال انعطاف این گاو بوده. وزن گاو سیستان بین 250 تا 350 کیلوگرمه و گوشتی که ازش به دست میاد بین 120 تا 170 کیلوگرمه. توی سیستان از این گاو بیشتر برای گوشت، شیر و قدرتش استفاده میشه. اما چیزی که برای دامدارا بسیار اهمیت داره و اونا رو ترغیب میکنه که گاو سیستان رو پرورش و نگهداری بکنن، مقاومت این گاو در برابر بیماری‌ها، خشکسالی، کمبود علوفه، کم آبی، طوفان، شرایط سخت، انواع بیماری‌ها و بادهای 120 روزه سیستانه. تقریبا هیچ نژاد غیر بومی تحمل این شرایط سخت رو نداره. صبح روز بعد یه توله بی‌نظیر رو توی تختک‌ها دیدم. یعنی یه سرمایه که انگشتات و استخوناشو میبره، قشنگ احساس میکنی که یه چیزی اصلا حس نمیکنی دیگه انگشتا رو. یه لحظه دستکشمو در میارم فیلم بگیرم، یخ میزنه. دوباره قدم زدیم. به اینجا میگن جنگل، چون قبلا که آب بوده اینجا واقعا جنگل بود. گاوا جمع شدن اومدن، هر کس پشت در خونه خودشه. این اینجاست، اینجا جمع شدن پشت در خونهشون منتظرن در باز کنن. و از اون آقایی که اونا رو نگهداری میکردن خواهش کردم چند تا از گاوا رو به اسم خودشون صدا کنن. یک کراش کسته او کتدانگا یک اوگلکچه این مارکا ای گوچالا اسمش یکه فقط هر دو تا کارکادا که صدا مینه به اسم خود میایه. همیرا کدومه؟ اومیرا ای یکه که مارک هرما میگه اومیرا اینه که نسخار میره. اون که نشخوار میکنه همین نشسته. این همیراه. وقتی ما بگیم نمیشنوه، ایشون باید بگن. از او یکه که میخواست و ستایش هسته. ستایش چقدر اسمش قشنگه. تو مثلا بگو همیرا رو صدا کن. همیرا و ایشون باید صدا کنه. همیرا رو صدا کنی. همیرا بینه که گوشه. نگاه گوشش چی شد؟ ببینم. همیرا بینه که گوشه. آره گوشش تیز شد. خیلی جالبه که براشون اسم میذارن.
خیلی باله. ما صدا میکنیم اصلا نگاه نمیکنن، ولی باید ایشون باید صدا کنه تا نگاش کنن. آخه این کوچولو رو ببین، خدا. میگن گاوای سیستان یک شناسن، یعنی به صاحبشون انس میگیرن. صاحبشون برای هر گاو یه اسمی گذاشته بود: تهرانی، همیرا، چارلی و یه عالم اسمای دیگه. هر کدومو که صدا میکرد، گاو هر جا که نشسته بود تا صدای صاحبشو میشنید بودو سری بلند میشد و میومد سمتش. این ای گل بغله. این او یکا خواب تیرانیه، او گویچاله، او گوی کتدانگا، او سوزیه، ای الگادمه، او گلکچه. بعد اون موگس چوریه، او یکی او دست کلیه. دیگه میشناسه. اینا اسمشون. خودتون گذاشتین اسم اینا رو؟ ها، صداشون کنین میفهمن؟ میفهمن. یکیشون رو صدا میکنید؟ اونو مثلا اون تهیه رو. تیرانی. خواه. چلی. على سيكو على مدار وامنه مثلا. ای جان. تو هم جبستك. خب باشه. چلی. برکت. سیامک. اونک. سیامک. برکت. ای جان. برکت. بینی. آره. هر صدا می‌کنه. هر کس رو صدا میکنین میاد. دست شما درد نکن. چقدر ما خیلی قشنگ بود. خیلی ممنون. کم کم از تختک ها و تختک نشین ها خداحافظی کردیم و راهی شهر شدیم به سمت زابل. اونجا سرابه. توی مسیر برگشت پیش عشایر هامون رفتیم. خیلی اتفاق جالبی افتاد. یک گوسفند زایمان داشت. ما 2-3 دقیقه قبل از زایمان یک گوسفند اونجا رسیدیم و چه صحنه پرشور و عجیبی بود. خیلی برام عجیب بود. اون حس مادری، اون عاطفه، وابستگی، محبتی که مادر به بچهش داره، اون شناختی که بچه از مادر خودش داره، محافظتی که مادر از نوزادش میکرد از لحظه تولد و مراقبش بود که هیچ کس بهش آسیبی نزنه، هیچ حیوانی بهش نزدیک نشه. چطور اون بره رو داشت تمیز میکرد و چه عاطفه و محبت عمیقی بینشون بود. تماشای همه این لحظه ها مو به تن آدم راست میکرد. خونه که رسیدیم با آرسام تصمیم گرفتیم یه گشتی اون اطراف بزنیم. به من گفت بیا ببرمت جنگل. با تعجب ازش پرسیدم جنگل؟ اینجا مگه جنگل داره؟ مشتاق شدم. گفتم باشه بریم. با هم رفتیم جنگل. و چه جنگلی؟ درختای گزهای بلند و به اون درختای خیلی خیلی بلند کرگز میگن. کر به زبان محلی یعنی بزرگ و جنگل جاییه که پر از درختای گزه. گز کوتاه، گز بلند، پرپشت. با خودم میگفتم اینا تو این خشکسالی اینقدر درخت گز دارن. وقتی به هم میگفتن سیستان قبلا چقدر سرسبز بود، با دیدن اون درختا و جنگلا تو این خشکسالی کاملا باورم شد که سیستان 20-30 سال قبل چه جنگلی بود. شب توی خونه کلی سنگای خوشگل نشونم دادن که از همون منطقه پیدا کرده بودن. و آرسام به عنوان هدیه برام یه نقاشی فوق‌العاده کشیده بود. خیلی دوستش داشتم. سلام آرسام، مرسی بابت نقاشی. دلم برات تنگ شده. شما با سابسکرایب، لایک، شیر و کامنتاتون به من انرژی و انگیزه ادامه دادن میدین. درسته که قصه گاو سیستان و تختک نشینا تموم شد، اما قصه به اینجا ختم نمیشه. تازه شروع ماجراست. با من همراه باشید.